با سلام خدمت دوستان عزیزم، بانوان و هنرمندان گرامی. انشاءالله که سلامت باشین و هر جا که هستین دلتون خوش و تندرست باشین. برای بافت شال که در نظر داریم با هم ببافیم، هم میتونی از نخهای ظریف و متوسط و یا ضخیم استفاده کنین که دیگه این سلیقه‌ای هستش و هر جوری که خودتون دوست داشته باشین. و شماره قلاب هم روی برچسب نخی که انتخاب میکنین نوشته شده. مثلا نوشته از شماره قلاب به طور مثال 3 تا 5 میتونین مثلا این نخ رو ببافین که شما بالاترین سایز قلاب رو برای بافت شالتون اگر بردارین خیلی بهتر هستش. حالا برای شروع باید اندازه دور سینه رو، دور تا دور سینه رو زنجیره بزنیم و یه مقدارم آزاد باشه و خیلی کیپ نباشه خب بهتر هستش. که حالا الان من خدمتتون عرض میکنم که این زنجیره ها رو باید چجوری شروع کنیم. حالا توجه بفرمایید، الان من قلابم سایز 5 هست و این نخم هم 40 هست. ببینید ضخامتش به چه صورت هستش. میخوام به صورت آزمایشی و برای آموزش 62 تا زنجیره بزنم. خب این برای آموزش نه اینکه حالا حتما شما هم 62 تا زنجیره بزنید. و حالا ببینید نحوه زنجیره زدن به چه صورت باید باشه که این تأثیر داره تو بافت این شال ما. وقتی که حلقه رو درست کردیم و 3 تا زنجیره زدین، قلاب رو در میارین و تو خونه اولی میبرین و دوباره این نخی که در آورده بودین رو تو قلاب میبرین و حالا دیگه زنجیره هاتون رو میشمارین و میزنین. 3 تا که زده بودیم، این 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا، 8 تا، 9 تا و همینجوری تا 62 تا زنجیره میزنیم. خب حالا من این 62 تا زنجیره رو زدم. خب ببینید حالا اینجا که این حلقه که روی قلاب هست، اینو از داخل این ته زنجیره ها رد میکنم به این صورت و الان 3 تا زنجیره میزنم. خب 1 2 3 و بافتم ببینید از این ته شروع میکنم و آغاز میکنم. نگاه کنی از این قسمت ته زنجیره ها بافتم و شروع میکنم و داخل تمام این گندمی ها رو یه دونه پایه بلند میبافم، میرم تا انتها. پس متوجه شدی؟ الان ببینید نکته‌ای که برای شروع این شال باید بدونی اینه که حتما با دقت گوش کنیم و نگاه کنیم. ببینید من چه کار کردم، همون کار رو باید انجام بدین، چون اگر غیر از این انجام بدین بعداً توی به اصطلاح چرخشی بودن این شالتون و بافتتون دچار اشتباه و اشکال میشین. پس قشنگ ویدیو رو نگاه کنین و همینجوری که الان خدمتتون توضیح دادم. حالا وقتی که رسیدین به انتهای رج 3 تا زنجیره رو دیگه میزنین و از ته بافتتون و ته زنجیره هاتون شروع میکنین به زدن این پایه بلند ها دور تا دور این زنجیره ها رو. خب ببینید من این پایه بلند ها رو دور تا دور بافتم و این تاب و پیچ کارتون رو باز میکنین به این صورت. ببینین اینجوری که الان من گذاشتم رو میز. خب و بعد اینجا وقتی که دیگه رسیدین به انتهای رج، این 3 تا زنجیری که زده بودین در جهت رو به بیرون، نه رو به خودتون، رو به بیرون اینو یه چرخش میدین به این صورت و میان اینجا دیگه بالای این 3 تا زنجیره ها یه دونه پایه بلند میبافین. یعنی اتصال انجام نمیدین، این پایه بلنده رو میبافین. ببینین باز الان خدمتتون نشون میدم. بلنده رو که بافتین در جهت بیرون کارتون رو میچرخونین رو به زمین و پایه بلند بعدی رو بالای همین 3 تا زنجیره که در اصل پایین 3 تا زنجیره ها هستش نگاه کنین، ولی وقتی میچرخونیم پایین میره قسمت بالا و اینجا برای ما میشه بالای اون 3 تا زنجیره ها. میایم و پایه بلند بعدی رو میبافیم و دوباره همجور در امتداد هم تمام این پایه بلندا رو میبافیم، میریم جلو به این صورت ببافیم. منم میبافم تا انتهای رج، بعد میام انتهای رج میگم خدمتتون که باید
بافتتون رو به چه صورت انجام بدین. خب ببینید الان من تا انتهای رج رو بافتم. باز تاکید میکنم که ببینید این باشه اینجوری صاف بذارین روی هم دیگه و این قسمت اومده پایین الان. خب اینجا هم که آخرین پای بلندیه که بافتین. حالا میایم و اینو اینجوری میارین رو به بالا و اینجا اتصال میدین حالا به بالای همین 3 تا زنجیره هاتون. اتصال میزنین و بعد 3 تا زنجیره میزنین و حالا بالای تمام این پای بلندا رو یه دونه پای بلند میبافیم میرین تا انتهای رج. ببافیم، منم میبافم. خب ببین من الان رسیدم به انتهای رج. خب الان این رج چندمه؟ 1 2 3 و این قسمت هم که الان پایینه. حالا یه رج دیگه میبافیم. رج بعدی که ببافیم اینجا در میایم، روبروی این بافتمون میاد. پس ببینید الان وقتی که رسیدیم به اینجا، ببینید به این شکل همینجوری بافت رو ادامه میدیم و میبافین 2 مرتبه یه دور دیگه. ببینید الان من رج 4 بافتم 1 2 3 4 و وقتی این رج 4 بافتم ببینید الان رسیدم به اینجا. یعنی این رج 4 این بافت رج 4 من باعث شد که من الان برسم روبروی این 3 تا زنجیره ها و اتصال رو انجام میدم و 3 تا یا 2 تا حالا زنجیره میزنیم و دوباره در اون بالای تمام این پای بلندا رو، داخل این پای بلندا رو بالاهاشو یه دونه پایه بلند دوباره میبافین. متوجه شدین؟ و دوباره ببینید 2 تا رج باید ببافین. 2 تا رج میبافین که باز روبروی این در بیاین. به این صورت. حالا الان من 4 رج دیگه 2 رج دیگه میبافم که بشه 6 رج و نشونتون میدم. و یه نکته دیگه هم که ببینید بافتتون به این صورت میشه دیگه. نگاه کنین اینجوری که وقتی میذارین رو هم اینطوری باید باشه. اینجا هم که الان این شروع رجی هستش که میخوایم ادامه بدیم و ببافیم به این صورت. حالا من 2 رج دیگه میبافم. پس ببین عزیزان توجه بفرمایید الان من رج 5 بافتم 2 4 و 5. ببینین الان اینجا این پایین هستش ولی یه رج دیگه ببافم و یه رج دیگه دور تا دور ببافم بافتم میادش اینجا. متوجه شدین؟ پس هی 2 رج میبافیم و هی اتصال میدین و تا ارتفاعی که خواستین این کار رو انجام میدین. حالا من یه رج الان اینو که بافتم دوباره یه رج دیگه هم میبافم که میشه رج 6 که باز نشونتون بدم. خب عزیزان توجه بفرمایید ببینین الان من یه رج دیگه هم بافتم شد رج 6. 1 2 3 4 5 و 6 و حالا رسیدم روبروی این به این صورت و حالا اتصال رو انجام میدم و دوباره 3 تا زنجیره میزنم و 2 رج دیگه میبافم تا دوباره از روبروی این در بیام. یعنی بیام بافتم بیاد روبروی این 3 تا زنجیره 2 رج دیگه و همینجوری که میبافین حواستون باشه که دارین دیگه کدوم ضلع میبافین، همینجوری امتدادش رو دیگه ببافین و برین و این پیچر هم هی باز کنین در حین بافتنتون. متوجه شدین؟ بعد دیگه وقتی که اتصال دادین ببینین دیگه روبروی این که روبروی این 3 تا زنجیره که در مورد اتصال میاد دوباره 2 رج دیگه همینجوری میبافین و دیگه بافت شما نگاه کنین به این صورت که میبینین در میادش به این صورت. بله داشتم خدمتتون عرض میکردم که هر 2 رج میبافین و اتصال انجام میدین به بالای 3 تا زنجیره اول رجتون. یعنی هر 2 رج شما رو وقتی که ببافین بافتتون رو میرسونه به روبروی این 3 تا زنجیره و تا ارتفاعی که میخواین روی سر بیفته به همین صورت به بافت ادامه میدین و اگرم خواستین همین آموزش و همین نحوه بافت رو روی هر پترن دیگه ای میتونید پیاده کنین. همچنین اگر خواستین که طولی بشه بافتتون یه پای بلند یه زنجیر و یه پای بلند میتونین پیاده کنین و طبق آموزش پیش برین و ببافین. دیگه اگه اجازه بدین من از حضور شما عزیزان مرخص بشم. نکته دیگه نداره این آموزش. تمام نکات اصلیش رو خدمتتون عرض کردم. امیدوارم ببافین و لذت ببرین. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.